خب بچه‌های مذهبی متدین هر موقع یه صحنه غیر مذهبی دیدید به هم ریخته نشید. فلان صحنه بد سیاسی رو دیده یا فلان صحنه بد فرهنگی رو دیده یا فلان صحنه بد انحرافی رو دیده به هم ریخته میشه. شما چرا به هم ریخته میشی؟ نه دیگه آقا یه دومینوی باطل شروع شده این فراگیر بشه میدونید چی میشه؟ آقا مگه عالم هر کیه؟ یکم به اون قواعدی که مقدرات عالم رو معین میکنن نگاه کن. شما فکر میکنید حضرت امام رضوان الله تعالی علیه چرا اینقدر امیدوار بودن؟ مقام معظم رهبری تو مسائل اجتماعی و روند پیشرفت انقلاب و اینها چرا اینقدر امیدوار؟ حقیقت مال شماست، شما رهرو حقیقتید، آینده مال شماست. انشالله روزی خواهد رسید که این مشکلات هم به برکت ایستادگی شما کم خواهد شد و کمتر خواهد شد و به تدریج از بین خواهد رفت و شما در قله قرار. حضرت امام تو وصیت‌نامه خودشون خیلی محکم نوشتن من با قلبی آرام دارم با شما خداحافظی میکنم. این یک ترفند تبلیغاتی است، یک شیوه مردمداری است، یک واقعیتی پشتشه. اون واقعیتی که پشت سر این امید هست آیا صرفاً ایمان به خداست یا ایمان به خدا هست به اضافه برخی از محاسبات بسیار قابل فهم؟ یکی از اون محاسبه های قابل فهم که خواهش میکنم اون رو ببینید همینه که ما تعدادی از مردممون واقعاً خالص و خلص ولایی هستن و تعدادی در این راه به شهادت رسیدن و تعدادی در این راه واقعاً حاضرن از همه هستی خودشون مایه بگذارن. نور وجود چنین اتفاقات خوبی آیا اجازه خواهد داد باطل در جهان به حکمرانی خودش ادامه بده؟ کلا و حاشا. کیا تعیین کنندن؟ چیا تعیین کننده است در عالم؟ چنین اتفاقات خوبی آیا اجازه خواهد داد باطل در جهان به حکمرانی خودش ادامه بده؟ مقدرات عالم دست کیه؟ دست پروردگار عالم. امیرالمومنین علی علیه السلام داشتن با مالک اشتر درد دل میکردن. فرمودن مالک میبینی این یارای ما چجوری ما رو کمک میکنن؟ یعنی کمک نمیکنن. بعضیاشون هم رفتن سمت معاویه. آقا نمیدونم به این تعبیر نوشته شکایت میکرد پیش مالک، درد دل میکرد به تعبیر ما. مالک اشتر حالا از باب همدردی برگشت عرضه داشت که خب آقا شما طبیعتا در جریان هستید دیگه، ما اینا رو 2 تا جنگ بردیم خسته شدن، جنگ بالاخره اذیت کننده است، لااقل یه ذره مثلا سیبیل این فرماندهانشون رو چرب میکردیم، اینا یه خستگی یه نشاطی درشون پدید میومد که آقا 2 تا جنگ اومدن اینم مزدش. آقا چی جواب دادن الان به ایشون؟ فرمودن آقای مالک این که ما از بیت المال زیادی بدیم به بعضی ها برای این که نمیشه، این که اصلا. بعد آقای مالک من به شما یه چیزی بگم، اصلا این بحث گذشتن. بعد فرمودن که ببین آقای مالک اگه خدا بخواد این کار صورت بگیره صورت میگیره، اگه نخواد این کار صورت نمیگیره ما هم شکست میخوریم. به خدا نگاه کن، به زمین نگاه نکن. نگاه آقای مالک رو بردن یه جایی دیگه. این برخورد تربیتی امیرالمؤمنین رو ببین و الا این کلام رو مجزا کنین که خب معلومه کلام روشنیه. بله خدا هرچی بخواد. کجا این استفاده شد یه دفعه؟ استخف بالغیر تغییرات عالم رو خار میدونه. چی میشه؟ چی نمیشه. ما کارمون رو میکنیم. بابا خب این الان داره چیز میشه دیگه، این هرچی خدا بخواد میشه.